آروم کردن صدای ذهنمون یکی از مهمترین هدفهایی که هممون تو زندگی دنبالش می‌گردیم. این فصل از کتاب نیمه تاریک وجود چند تا روش برای رسیدن به این هدف ما معرفی می‌کنه. سلام، من صدف هستم و براتون کتاب نیمه تاریک وجود رو فصل به فصل خلاصه می‌کنم. این خلاصه فصل 7 کتابه با عنوان پذیرش نیمه تاریک وجود. چطوری میتونیم ذهنمون رو آروم کنیم؟ نویسنده میگه تحقق این هدف به چیزی جز پذیرش تمامیت وجودمون نیاز نداره. پشت نقابایی که در طول روز به چهره میزنیم هزاران شخصیت نهفته است. اگر که در دنیای درونمون با این شخصیت‌ها ارتباط برقرار کنیم و پیغامی که برامون دارن رو بشنویم، اون وقته که میتونیم تمام مسائلمون رو حل کنیم. در واقع میخوایم شخصیت‌های درونمون رو بررسی کنیم. چطور باید این کار بکنیم؟ اول یکی یکی اونا رو شناسایی کنیم، بعد براشون یک اسم انتخاب کنیم. کتاب میگه که معمولاً ما تحت سلطه اون چیزی هستیم که باش همزاد پنداری میکنیم. به محض اینکه اون رو از خودمون جدا ببینیم، توانایی کنترل کردن و مغلوب کردنش رو پیدا میکنیم. شخصیت هایی که در وجود ما هستن هم همین چیزهایی هستن که میخوایم سعی کنیم از خودمون جدا ببینیمشون. اولین کاری که باید بکنیم اینه که یک تمرین تجسمی انجام بدیم. یک اتوبوس پر از مسافر رو باید تجسم کنیم و سعی کنیم با تک تک مسافرای اون اتوبوس ارتباط برقرار کنیم. این تمرین رو اینجا از زبون نویسنده میشنویم، تجربه‌ای که داشته، و بعد آخر این فصل توی بخش تمرین ها باید خودمون این تمرین رو انجام بدیم. خب ببینیم که نویسنده این تمرین رو چطوری پیش برده. میگه وقتی که چشمامو بستم یک اتوبوس پر از مسافر رو تصور کردم که آدمای زیادی توش بودن. با بعضیاشون ارتباط برقرار کردم، با بعضیاشون هم احساس کردم که هیچ وقت نمیتونم ارتباط برقرار کنم، ولی مجبور بودم باهاشون هم صحبت بشم، مخصوصا با اونهایی که اصلا ازشون خوشم نیومده بود. چون هر کدوم از مسافرای این اتوبوس یکی از جنبه‌های وجودمون هستن در واقع و یک نعمت و موهبت خاصی همراهشون دارن که تا باهاشون هم کلام نشیم از اون نعمتی که برامون دارن با خبر نمیشیم. اولین شخصیتی که سراغ من اومد که باهاش ارتباط برقرار کنم اسمش برتا بود. یک دختر چاق، قد کوتاه، موهاش به شدت نامرتب کوتاه شده بود، بوی تند اسپری و سیگار میداد، لباس به هم ریخته و شلخته پوشیده بود، کفشاش کهنه و خاکی بود. خلاصه اصلاً دوست نداشتم باهاش ارتباط برقرار کنم، ولی مجبور بودم که باهاش از اتوبوس پیاده بشم، روی نیمکت بشینم و باهاش هم صحبت بشم. خلاصه بگم، برتا یه جمله خیلی مهم بهم گفت، این که نباید مردم رو از روی ظاهرشون قضاوت کنیم. با خودم فکر کردم که من سالها بود فکر میکردم به درجه از شعور و کمال رسیدم که دیگه مردم رو از روی ظاهرشون قضاوت نکنم. اما همه این قضاوت هایی که در وهله اول که برتا رو دیدم به ذهنم سرازیر شد، به هم یادآوری کرد که خیلی راه دارم تا به این باور برسم و این رفتار رو واقعا در وجودم ایجاد کنم. برتا به هم گفت برای اینکه تمامیت وجودم رو بپذیرم باید با هر کسی که در مقابلم قرار میگیره با عشق و دلسوزی نگاه کنم. نفر بعدی که باش آشنا شدم گرتای شکمو بود. یک دختری که میتونست یک کیک شکلاتی کامل رو بخوره، لباسای کوتاه بپوشه و فحشای زشت بده. به من گفت اونقدر اینور اونور میدوی و اونقدر به حال خودت درون خودت توجه نمی‌کنی که من مجبورم برای اینکه آرامشی که لازم دارم رو کسب کنم به پرخوری رو بیارم. مجبورم خشمم رو به صورت غلطی نشون بدم. مجبورم برای جلب توجه حرفای زشت بزنم. بنابراین پیام گرتا برای من این بود که یه خورده بیشتر به خودم برسم. وقتی که این جنبه‌های وجودمون رو می‌بینیم و پیامشون رو میشنویم، اون وقتی که میتونیم از دخالتشون و از بروز رفتارهای نامناسبشون تو موقعیت‌های مختلف زندگیمون جلوگیری کنیم. نکته مهم، توی اتوبوسی که تجسم میکنید منتظر دیدن یک عالم فرشته نباشید. هر جور آدمی با هر نوع ظاهری، حتی آدم فضایی، حتی حیوانات مختلف، حتی آدم‌های بدون سر هم ممکنه ببینیم. حتی ممکنه آدم‌هایی که واقعا توی زندگیمون میشناسیم، فامیل، دوستان، آشنایان رو ببینیم. در هر صورت مهمه که اصلا در مورد آدم‌هایی که میبینید قضاوت نکنید و در برابر وسوسه چشم بستن روی اونها مقاومت کنید. حتما کنارشون بمونید، ببینید که چه پیامی براتون دارن. تا اینجا با این تمرین تونستیم یک قدمی برداریم در راستای شناختن تک تک ویژگی‌های منفی وجودمون و این که ببینیم چه موهبتی در دلشون برای ما نهفته هست. حالا یک روش دیگه هم وجود داره که با استفاده از اون میتونیم به بقیه موهبت‌هایی که توی ویژگی‌های شخصیتمون نهفته است پی ببریم.
دعوت دیگران به ضمیر خودآگاهمون. روش کار به این صورته که یک فردی که مورد تحسین و احترامتون هست رو توی ذهنتون تجسم کنید. میتونه از آشناها، دوستان، فامیل باشه، میتونه یک شخصیت معنوی باشه، میتونه یک شخصیتی در تاریخ باشه. بعد یکی از ویژگی هایی که حس خوبی نسبت بهش ندارید رو تجسم کنید. نویسنده میگه من کلمه شلخته رو در نظر گرفتم. همیشه از اینکه منو شلخته خطاب کنن عصبی میشدم و تمام تلاشمو میکردم که مبادا شلخته به نظر بیام. حالا میخوام با این روش برداشت جدیدی از صفت شلخته پیدا کنم که دیگه از این لغت متنفر نباشم. چشمامو میبندم و مادر ترزا رو تو ذهنم تجسم میکنم. ازش میخوام راهنماییم کنه، کمکم کنه تا موهبتی که در دل شلختگی نهفته است رو پیدا کنم که دیگه ازش متنفر نباشم. به من گفت شلختگی نوعی ابراز وجود برای کودک درونت و لازم نیست از بابتش احساس گناه کنی. در عوض این کودک درون شیطون تو این موهبت رو به تو داده که بتونی در کوتاه‌ترین زمان نظم رو به زندگیت برگردونی. بعد دوباره چشمامو بستم و یک نفر دیگر رو تو ذهنم تجسم کردم. ازش پرسیدم تو چه مفهوم و موهبتی در شلختگی من میبینی که میتونه کمکم کنه که دیگه از این صفت متنفر نباشم و دوستش داشته باشم. به من گفت شلختگی تو نشون دهنده شور و اشتیاق شدیدت نسبت به زندگی. تو وقت اینو نداری که چیزا رو سر جای خودشون قرار بدی، به خاطر اینکه به شدت عجله داری تا سریع بری سراغ کار بعدی. این شور و هیجان در قالب شلختگی بروز پیدا میکنه. نویسنده میگه بعد از انجام این تمرین تونستم جور دیگه‌ای برای شلختگیم احترام قائل باشم. دیگه ازش متنفر نبودم یا بابتش خجالت زده نبودم، بلکه دوستش داشتم. ازتون دعوت میکنم عضو کانال تلگرامم بشید تا تمرین‌های این فصل رو که در حقیقت انجام دوباره همین تمرین‌هایی هستش که مرورش کردیم برای شخص خودمون بشنوید، انجام بدید و به پذیرش نیمه تاریک وجود خودتون کمک کنید. از اینکه با لایک کردنتون، با نوشتن نظراتتون، با پیام‌های پر انرژیتون، با فرستادن این پست برای دوستاتون به من انگیزه میدین که این خلاصه‌گویی‌ها رو ادامه بدم، خیلی خیلی ممنونم.